شب یلداتون مبارک. رفسنجانیم. خط سورتینگ پسته خندان و مغز پسته رو راه اندازی کردیم با سورتر 20 خلتکه. یه ظرفیت خیلی عالی رو میده، مناسب برای سفارش‌های خیلی عجله‌ای و فرس. بریم خط رو با هم ببینیم. مخزن تغذیه خودکار داریم، هلوش 350 کیلو تا 400 کیلو پسته جا میشه. یه بالاور کله قاضی رو داریم. سورتر 20 خلتکه رو میبینید، مخزنش حدوداً 500 لیتر ظرفیتشه. اینا هم که میبینید تلویزیون نیست، خلتکان که ماشاءالله هزار ماشاءالله مثل ساعت دارن کار میکنن. اینم نوارای جمع کنه، ملاحظه میکنه که تو هر خروجی مثلا مشتری بنا به اون سفارشی که داره سورتر رو تنظیم میکنه و بارای لوکس و غیر لوکسشو و همچنین لپه و اینها رو میگیره. سورتر قلتکی دقت منحصر به فردی که داره و باعث میشه که بار شما آسیب نبینه. پسته‌های مثلا اکبری و کله قوچی به هیچ عنوان مغز نمیشن چون سرندی در کار نیست. پسته ها دونه دونه سایز میشن به خاطر مکانیزمی که داره. خب دستگاه رو دیدیم، بریم تابلو برقش هم ببینیم. تنظیم دستگاه تو این مدل جدید و سفارشی که میبینیم موتوری هست که شما با اینها، با این دکمه ها و با این اینکودری که وجود داره میتونید فاصله کم و زیادتون رو تنظیم کنید. همونطور که ملاحظه میکنید تو 6 تا خروجی دستگاه داره کار میکنه. مشتری خوبمون سال گذشته سورتر 8 خلتکی به من داشته که دقیقا همین سیستم بوده، خب با ظرفیت پایین‌تر. ظرفیتش حدوداً ساعتی 240-250 کیلو در ساعت بوده که خب جوابشون نبوده. مخزن و بالاور و سورتر 8 خلتکی که در حال حاضر سورتر 20 خلتکی رو براشون راه اندازی کردیم. امروز 30 آذر ماه 1403 صادق باشه به یلدا. در خدمت دوستان آقای سیفی هستیم. زحمت کشیدن ورود تشریف بردن رفسنجان. این دستگاه جدید رو برای ما نصب کردن. امیدواریم نتیجه مطلوبی که ما بکنیم به دست ما بده. ازشون در نکنه باید که مدل جدیده، مدل قبلی شونه که از اون مدل هم بسیار ما راضی بودیم، هم برای پسته هم برای مغز. امیدواریم که این دستگاه هم نتیجه مطلوبی ما میخوایم به دست ما بده. دستشون در نکنه آقای سیفی و مهندسین همراهشون و همچنین خودشون و مجموعه کارگاهیشون. ممنون از شما.